ما میگیم هنر برای هنر، ما میگیم انسان برای هنر، ما میگیم هنر برای انسان. این سومیه دغدغه فکری و ذهنی من بوده و هست و خواهد بود. پس وقتی بچه ها میان سر کلاس من، بحث این نیست که ما موسیقی میخونیم، بحث این نیست که ما داریم موسیقی یاد میگیریم، بحث این است که من همیشه براشون این مثال میزنم، میگم که شما یه دنبلی رو دستتون میگیرید و بالا پایین میکنید دستتون رو به یه هدفی حتما. خب اون معلومه برای اینکه بازوی قوی پیدا بکنید و بازوی شما رشد میکنه. اون دنبل حتما دنبل نباید باشه، شما میتونی مثلا 2 آجر رو به هم وزن کنی و با اون این کار رو بکنی، چون تقریبا هم وزن همون دنبله میشه. پس وسیله است. توجیه وسیله رو من از این حرفای ابتدایی اینجوری شروع میکنم برای اینا. پس ساز وسیله است، چون ساز خیلی اهمیت پیدا میکنه تو ذهن اینها در عرصه غیر آکادمیک. ساز مقدس میشه، به ساز نمیشه دست زد، باید وضو بگیریم ساز رو دست بزنیم و حرفای زیاد اینجوری زده میشه. چی میتونیم به اینا بگیم؟ آیا ساده تر از این دنبل میشه حرف زد؟ وسیله اهمیت بزرگی نداره. حالا این دنبله بخواد بازو رو قوی کنه دیگه، به سمت بازو نمیره قضیه و فکر به سمت بازو برده نمیشه. ما میگیم تازه بازو هم نیست، ما میگیم سومی کاملا پنهانی هست و اون عملکرد این بازوست در جایگاه متنوع. اینکه تو قدرت داری با این بازو چه کارهایی میکنی. پس موسیقی از وسیله‌ای در وجود خودش مثل اینسترومنت یا ساز یا وسیله میاد، تبدیل به یک بازویی میشه و حالا این بازو یعنی ذهن گسترده و فعال و خلاق و عمل کننده. و حالا این ذهن فعال خلاق عمل کننده چه نتیجه‌ای میخواد بده؟ و همش داریم میجنگیم که این تعریف وسیله و هدف اولیه و هدف غایی رو ترسیم کنیم و اینها رو به بضاعتشون تا فوق لیسانس که دیگه اون هدف غایی رو مطرح میکنیم براشون، این ترسیم رو بهشون بدیم. ترسیم که برای خودمون هم بودیم. در تمام زمان آموزش و در تمام زمانی که آدم تدریس میکنه، همیشه من که اینطوری هم دارم فکر میکنم به اینه که با یک انسانی روبرو هستم و انسان داره از طریق وسیله موسیقی به یک ساختاری میرسه و یا ساخت سازی درش اتفاق میفته. این ساخت ساز یک جریان غیر فیزیکی یا غیر بیرونی است، یعنی همون بحث ذهنی است و تمام تمرکز و تمام نتیجه‌ای که ازش میخوام بگیرم اینه که به یک اکتیویته سرزندگی توانمندی همه جانبه ذهنی فکری بتونم اینو برسونم. ضمن اینه که موسیقی خوشبختانه در جنبه‌های عاطفی انسان هم تاثیرگذاری‌های خودش داره و ما میخوایم توجیه بکنیم که ما در 2 جنبه کاملا متعادل فکری، عقلیتی و هوشمندی و عاطفی کاملا رشد میکنیم، تربیت میشیم و قدرت فائقه پیدا میکنیم. اینو بحث آموزشیه. وقتی شما میرید با ارکستر رهبری میکنید، اولین فکرتون اینه که اثری رو که جلوی روتون قرار داره این اثر رو درش صادقانه بتونید اقدام کنید و منفیات ذهنی، فکری، عاطفی آهنگساز رو یا تولید کننده اثر رو منتقل بکنید به جمعیت نوازندگان یا خوانندگانی که جلوی شما قرار دارن و اونها به تبع اطلاعات صحیحی که از شما میگیرن به عنوان رهبر ارکستر بتوانند در یک
جمعیت کاملا هماهنگ، چیزی بالای 100 نفر در کنار هم قرار دارن و در یک نظم بسیار بسیار دقیق، ظریف و هوشمندانه و عاطفی یک اثری رو پیش میبرن و شکل میدن بهش و هماهنگ کننده همه اینها اون رهبر ارکستری است که اونجاست. بنابراین ما میبینیم که یک قطعه رو به عنوان مثال بتهوون با همان ارکستر فقط در تعویض رهبر کلی اتفاقات متفاوت میبینیم. این بخش رهبری ارکستر. در آهنگسازی و خلق اثر طبیعتاً شما همه ابزار موسیقی رو برای خلق یک اثر باید به شناسایی خوب ببرید. ما در عرصه آهنگسازی قدرت و توانمندی خیلی بالایی در تولید کننده یک اثر در تمامی عناصر موسیقی جستجو میکنیم و اگر اون باشه خب تاثیرگذار خیلی خیلی خوب و مطلوب توی اثری است که از اون فرد ما میشنویم. عناصر موسیقی مثل ریتم، مثل اینتروال، مثل تمپو، مثل دینامیک، مثل آگوگیک یا فضای عملکردی تکنیکال در سازهایی که اون به کار میگیره و شناسایی که رو اونها خیلی خوب داره و صدا دهندگی یا سونوریته زیبایی که این بعداً از طریق دانش و آگاهی های خودش و در بکارگیری همه اینها به وجود میاره و صدا دهنده خیلی خوبی که از ارکستر به ما میرسه. ما میتونیم ارکستر رو موزیکال بشنویم وقتی که بیس فکر موزیکال بودنش رو آهنگساز میذاره. البته بعداً رهبر ارکستر تاثیرگذار بسیار بزرگی است برای اینکه موزیکالیته یا اجرای موسیقاییش یا زیبا نوازی در اثر انجام بشه. ما سبک رو میشناسیم، خب تولید کننده اثر حتما صاحب سبکه و مقلد یک سبک یا اصلا بنیانگذار یک سبک ممکنه باشه. خب این جمیع جهاتی که ما در یک تولید کننده اثر میبینیم، یک آهنگساز میبینیم، این یعنی یک وقوف همه جانبه به ساحت موسیقی و عرصه موسیقی. برای همین آهنگساز همیشه در رأس موضوع تولید اثر و موسیقی قرار میده. موسیقی ایرانی عرصه ساختش عرصه صرفاً ایرانی نیست. ما تعالیمی رو میگیریم از موسیقی غرب در عرصه آهنگسازی، ما تجربه میکنیم اون چرا که غرب تجربه کرده است در اون عرصه، ولی نمیتوانیم خود او رو بیاریم و بگوییم که این میتواند جامعه تن موسیقی ایران بشود. نه، اینو نمیتونیم بگیم. ولی وقتی که ما یه انوانسیون از باخ نگاه میکنیم، یاد میگیریم، وقتی ما فوگ باخ مینویسیم، فوگاش بررسی میکنیم، نمیخوایم بیایم فوگ بنویسیم یا انوانسیون باخ بنویسیم به طور طبیعی. ما تفاوت میکنیم برای اینکه نگرش ذهنی گسترده پیدا بکنیم و نگاه ما بعد از اون چه که اونها تجربه کردن رو خودمون جستجو کنیم بعداً. و این جستجوی اتفاق افتاده ولی پراکنده و غیر نتیجه متاسفانه. ولی غرب نه، در سالیان خودش، یعنی از حدود 700-800 سال پیش اولین پلیفونی هایی که نوشته شد اونجا در عرصه موسیقی، خب اینها همینطور متداوما برای موسیقی کارهایی کردن، کتابهایی نوشتن، آموزش‌هایی رو هی تغییر دادن و خودشون رسوندن به مراتب فعلی که هم دارن ادامه میدن. ما این کار نکردیم. ما باید هنرکده موسیقی ملیمون این کار میکرد.
هنر اصلا عالی موسیقی که غربی بود. ما اصلا هیچ دعای و ادعا و داستانی در اون نداریم. در اون فقر فقط برای انجامش رو میگیم. ولی اینجا فقر در انجامش و ساختمونش، کارکردش، حیات تمام آسفالت شدهش، نبود دو تا درختش دونه، اون فضا فقط مسئله نیست. نبود برنامه‌ریزی‌های کشوری و مهر تایید کشوری برای بودجه تشکیلات و برنامه‌های آموزشی فقط مسئله نیست. اونجا افکار پیگیرانه مرتبطی آکادمیک هم مطرحه. کی پاسخگوی این موضوع باید باشه که اون همه سالها با همه اون پشتیبانی‌ها میتونست پژوهش‌های متنوع، بزرگ، گسترده با بودجه‌های بسیار کلان و بسیار خوب پیش بره. آهنگسازی هم یکی از همین موضوعاته. بنابراین هر کی آمد نظریه‌ای داد و رفت و بعد خاموش شد اون نظریه. پس یه فکری رو به عنوان بنیان ما نیاز داشتیم. این فکر به عنوان آفرینش در موسیقی ایرانی به عنوان یه واحدی است که من درس میدم در دانشکده موسیقی، دانشگاه هنر، پیشنهاد جدیدی رو ارائه کردم در اونجا. این که از بافت خود موسیقی ایرانی چه کمکی بگیریم و این که ما از فطرت انسان و موضوعیت مرکز میدان و معطوفیت که یک امر همه شموله و همه انسان ها در حقیقت درش مستترن رو پیش بگیریم. این که اکوستیک صوت چه مسائلی رو به ما میتواند پیشنهاد کند در نظر بگیریم، چون هم علم رو نمیشود مختص به جای خاصی دونست و چیزهای از این دست رو آمدیم اینها رو کردیم در حقیقت پایگاه فکری که بتواند عرصه آفرینش در موسیقی ایرانی رو مطرح کند. حتی بهش آهنگسازی هم نگفتیم که شبهه غرب و غربی بودن و اون اطلاعات و دانشی که از غرب گرفتیم و خوندیم، نه، بلکه با همین سازوکارهایی که مجاز است بتواند لباسی را بر تن او بکند که ما بتوانیم بگوییم که اون این است، چیز دیگه به تنش نکنه. این داره فکری رو میده که آهنگسازی کشور ما و موسیقی ما بر اساس یک چنین فکری با برداشت از همه تجربیاتی که از موسیقی مناطقمون و موسیقی دستگاهی به قول خودم ما داریم رو بتونه احیا کنه و یک بنیان تازه است و خیلی هم نوعه. و این کارهایی هم که کردم همشون با یک چنین افکار و چنین پشتیبانی اتفاق افتاده. باید این تبدیل به یک کتابی بشه. ما چه کنیم که از نحوه تفکر صرفاً غربی در آهنگسازیمون به یک جایگاه اختصاصی عرصه موسیقی ایرانمون برسیم. اگر ما قبل رو با الان بخوایم مقایسه بکنیم که الانی که هنوز از قبل حضور اون قبل در الان داره، متاسفانه بزرگترین تفاوت در نگاه به حافظه توتیواری بودن و عادت تکراری بودنشه. اونچه که محفوظاتی بوده است و حافظه‌ای بوده است و مکتوب بوده است و باعث از اون راه به ما میرسیده، یک جریان حافظه توتیوار رو فقط طی می‌کرده متاسفانه و درش مجال تعاملی شدن و یک جریان عاطفی باش مرتبط داشتن رو نداشتیم هیچ وقت. اصلا هیچ وقت نمیگفتن وقتی اینی که داری میزنی تعقیب ذهنی میکنی این چیزی رو که داری میزنی، حتما به اونی هم که میخونده اینو نمیگفتن. خب پس وقتی که ما
چیزی را که میزدیم اینقدر تعقیب ذهنی درش نمی کردیم که به راحتی ذهن ما میتونست با دیگران حرف بزنه در هنگام نواختنمون، ما اتفاقات خیلی بدی برامون میافتاد. چون پیامی که به مغز نرسه از فیزیک یعنی یک راهی از بیهوشی. خیلی از مدرسین ما اینو مهارت میگن ببین من با تو حرف میزنم، در ذهن میزنم ولی زدنم خراب نمیشه. خب این کار کلیه. حالا داریم ممانعت میدیم، داریم پرهیز میدیم بچه‌هامونو از اینی که صرفاً حافظ و توتیواری وارد معرکه آگاهی هایشون بشن و صرفاً عادت تکراری نباشن. پس حتما چیزی را که میزنن با ذهنشون پیگیری کنن و از راه دانش و آگاهی ها و سوادشون تمام وجوه و ارکان موسیقی رو که در اتفاق میفته زیر نظر داشته باشن. باید خودمون رو به روز نگه داریم و باید با زبان روز وارد عرصه با بچه‌ها بشیم و الا اونها رو بی‌حوصله میکنیم و معلمی کار ساده ای نیست و همطوری که قبلا گفتم دنیا فقیر به دو بخش، یکی معلم یکی مدیر. واقعا این دو عنصر اگه بتونن در جایگاه‌های خودشون خوب عمل بکنن حتما اون جامعه پیشرفته‌ای خواهد بود و به موفقیت‌های عدیده‌ای دست پیدا خواهد کرد.